اومدیم به یه سفر دیگه، اومدیم به ترکیه. اینم از عنوان شهر، از این لیفایی که استفاده میکنیم تو ایران. خیلی شبیه این فیلمایی هستش که تو ایتالیا پر میشه. اینم بهش میگه فواره عثمانی و اینم مردم میومدن اینجا از این آبی که اینجا بوده استفاده میکردن واسه آشامیدن و حالا واسه کار دیگه از این آب اینجا برمی‌داشتن. منظر خیلی باحالی جلوی من هستش که میریم سمت پایین، بریم دوباره سر پوینت بعدی. موهای من چرا رو هواست؟ بریم به جای بعدی، جای باحالی. فقط اگه اینجا اومدید از این خیابون داشتید میرفتید پایین از این پله ها خیلی مراقب باشید، چون یه سری از اینا هم شل شده همین که به راحتی کنده میشه و خطرش ناک. مراقب باشید. چشم. آره دیگه، نه از اون منم بیفتم، به خاطر همین این نکته ها به خاطر همینه. این چیزی که اونور میبینید پشت این درخت یه تیکش نشونتون دادم، این ادامه همون مرکز شهری که اونجا بوده، آگورا، و همچنان این خرابه هایی که میبینید قسمتی از باقی مونده از همونجا. این هم یه آمفی‌تئاتر دیگه، همینجوری که میبینید اومدن بازسازیش کردن، تا یه حدی بازسازی شده تا اون طبقه‌ای که این رفیقمون داره میاد پایین، از اونجا به بعدش ساختار قدیمیشه، زمان ایتالیایی‌ها اومدن درستش کرده. مجبور همینجوری بچرخیم به خاطر اینکه اتاقای هتل رو ساعت 3 تحویل میدن و تا ساعت 3 مجبوریم که بچرخیم یا تو لابی هتل بمونیم. من ترجیح میدم بچرخیم. اونجا رو می‌بینید با ماشین صاف وسط آثار باستانی رفته پارک کرده. اینجا هم پر از این داستانای نخاله است. چیه؟ از اینا گذاشتن اونجا. قشنگ صاف وسط آثار باستانی. تازه یه ساختمون هم اومدن اونجا ساختن. جالبه. یه جوری خوب از آثار باستانی هم حفاظت کردن تو اینجا. یه لحظه من با ایران اشتباه گرفتم. همونجوری که اینا تو آثار باستانیمون رو انقدر خوب محافظت میکنن، اینا محافظت میکنن تو این منطقه. با ماشین اومده وسط آثار باستانی پارک کرد. اینجا بقایای یه خونه رومیه مال قرن دوم و سوم میلادی، متعلق به خانواده پولدار بوده. اکثر بنا تو زلزله از بین رفته. این تقریبا 30 تا 36 تا اتاق خواب داشته. 36 تا اتاق داشته، حالا اتاق خوابشو نمیدونم. و اینا دیگه تمونده بقایایش. داشتم نقشه خونه رو نگاه می‌کردم تا رسیدم به اینجا، دیدم هی خونه خیلی آشناست، هی خونه برای من خیلی آشناست. بعد یاد یه سریالی افتادم، سریال اسپارتاکوس. خدای خونه شبیه اونجا نیست؟ تو کامنت ها بهم بگید. یه قسمتی از دیواره اینجا مونده، اینا قطعاً کوزای شراب بوده. الان میخواستم بگم این وسط فقط جنگ گلادیاتورها رو کم داریم که الان یه دونه کبوتر سفیدم پرواز کرد، احتمالاً روح خدا بیامرز یکی از این گلادیاتورها بوده. این خونه ایتالیایی اینجا یکی از اون معدود ویلایی بوده که مثلا خوب باقی مونده بوده. میگن موسولینی میاد اینجا بعد خیلی از این چیزاشو میکنه با خودش میبره و واسه ویلای تابستونش میخواسته، واسه خونش میخواسته و واقعا یه سری از این جاها رو، یه سری دکوراشو کنده و با خودش برده. یه سری از اینا بر اثر زلزله و اینا خراب نشد، بر اثر خودخواهی بعضی از آدما خراب شد. مثلا کف اونجا رو الان موزاییک کفشو کندن بردن، رو این دیواراش دکوراسیونی که رو دیواراش بوده اونا رو کندن با خودشون بردن. خلاصه هر آنچه که میشد انتقال بده انتقال داده. راجع به هزینه موزه هم نمیدونم چقدر میشه، به خاطر اینکه امروز مجانی بود. یک شنبه سوم هر ماه موزهاش مجانیه، یعنی شما بدون ورودی میتونید برید از این موزه دیدن کنید. و اتفاقی این تایمی که من اینجا هستم یک شنبه سوم ماه و امروز مجانیه. دلیتون برده. واقعا یه زمانی چه زندگی اینجا در جریان بوده، چه شلوغی داشته، چه بروبیایی داشته، ولی الان دیگه علف هرز و دکوریشن دزدیده شده و هیچ چیزش نبود به غیر از یک
خاطره و یه تمونده آثاری دیگه. زندگی دیگه فقط خوبی و بدی به جا میمونه. الان پشت همین ساختمونه که الان توش بودیم. چه قطری داشته دیواراشون، میبینی؟ تو زمان جنگ اومده بودن اینجا یه دونه به علاوه قرمز گذاشته بودن و از اینجا به عنوان بیمارستان استفاده میکردن. البته این علامت بزرگ زده بودن که دیگه امیدوار باشن کسی مورد اصابت قرارش نده و قرارم نگرفته ظاهرا. اینجا مجسمه‌ها دوباره از سر جدا شدن ولی خب گذاشتن یا بدنش رو طراحی کردن یا گذاشتن سر جاش. اگه تو ویدیوهای لندن دیده باشید یه قسمتش میریم موزه بریتانیا. تو اون موزه از اکثر ملیت‌ها آثار باستانی هستش و قسمت یونان هم مثل همینجا که الان واسه ویدیو گرفتم چیزای مختلفی از یونان هم اونجا هستش که واسه گرفتم ویدیوشو. اگه ندیدید حتما اونم ببینید. ولی اینجا اون سنگ فرشا و اینا خیلی کاملتر و خیلی تمیزتر بودش اینجا و همچنین یه سری مجسمه ها اینجا به صورت کامل بودش. مثل همون دار قالی که خودمون تو ایران داریم، نمونه همون، یعنی مثل همون تقریبا کاربرش باش گلیمی بافن یا چیز دیگه. این آدمه رو چرا این شکلی درستش کردم بنده خدا رو نمیدونم. اینجا نوشته که این مربوط به 700 سال قبل از میلاد مسیحه و اینو تو قبر میذاشتن، یعنی اون کسی که میبرده هم رو باش دفن میکردن و یک جور حالت دلجویی و این داستان رو داشته از اون طرف. ولی این که چرا شکلش اینجوریه نمیدونم. نوشته مربوط به عصر هندسی. تا حالا گفتیم این سری مجسمه سر ندارن، بدن خالی هن یا کله خالی هن. اینجا دیگه زدن اینا رو کمر نصف کردن.